داخل این ویدیو برات میگم که چگونه از این بازار خرسی درآمد داشته باشی، کدام کوین ها را بخری و دلیل پایین رفتن بیت کوین چی بود، چرا همگی فروختن، چرا خبرهای بد آمد و آینده ارزهای دیجیتال به کدام طرف روان است. آیا ما بریم بفروشیم یا اینکه بریم بخریم؟ آیا واقعا این دامپ بازار رو به پایین سوق میده یا اینکه ما برگشت خواهیم داشت؟ پس تا انتهای ویدیو همراه ما باشین. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و صحتمند باشین. امروز با یک اپدیت دیگه هستیم. چرا مارکت پایین رفت و چرا کریپتو کرش کرد، چرا به طرف 80000 نزدیک هستیم. اگر در ویدیوی قبلی دیده باشین ما برای شما هشدار داده بودم که قیمت بیت کوین گپ 80000 که داره را میتونه که پر بکنه و یگانه ترسی که ما دارم از مارکت اینمی است. و اگر ای که کدام مشکل پیش به در اخبار یا ترامپ کدام از وعده‌ای کرده بود انجام نده یا کدام مشکل دیگه برای کریپتو و بیت کوین پیش بیاد، میتونیم که بسیار ساده قیمت‌های 78000 و گپ معاملاتی را پر بسازیم و بعدش میتونه که روند دوباره سودی شود. امروز میبینیم که قیمت به اون طرف روان است. به کدام طرف روان است؟ قیمت به طرف گپ 80000 روان است. من امروز دقیقاً برای شما میگم که چی کار باید انجام بدین در این بازار نزولی و آیا بازار روندش نزولی تر خواهد ماند یا اینکه ما شما میتونیم با یک استراتژی ساده بتونیم که دوباره سرمایه گذاری بکنیم و از این بازار سرخ نزولی بتونیم که عاید داشته باشیم و فایده بکنیم. البته هیچ یک از ویدیوهای ما سیگنال خرید و فروش نیست. اگر در ویدیو قبلی گفته بودم که بفروشین قیمت میتونه به طرف 80000 برم و گفتم من نکنین، و اگر ما گفتم به طرف 1 میلیون هم میره و گفتم من نکنین. همیشه وقت ریسرچ بکنین، همیشه وقت خودتون تصمیم بگیرین، نکنین با گفته این آن که هر کس هر گپی میزنه برای شما. خب از اینجا شروع میکنیم که چرا قیمت بیت کوین یک دفعه رشد نداشت و قیمت پایین رفت. اگر یادتون باشه در ویدیو قبلی برای شما گفتم که اگر خبرهای خوب بیاد ما رشد میکنیم، اگر خبرهای بد بیاد ما میریم پایین. چند وقت پیش دیگه قیمت ها بود که تعریف آمد نه و ما گفتم که اینجا میره قیمت رو بالا، ولی میدان نکرد، تحلیل مکمل از بین رفت و نتونست که برای به طرف تحلیلی که ما انجام میدادیم. طرفایی که بالا مکزیکو، کانادا و چین آمریکا آورده بود اونا را عملی ساختن، یعنی 100% بود و یک ماه پیش گفته بودن که ما دربارش فکر میکنیم شاید این کار نشه و همه گیره میفهمه اگه این خبر داخل مارکت بیاد قیمت میتونه که پایین بره. یک دوم بایننس دام کرده رئیس میگه که ارز دیجیتال خصوصا اتریوم و سولانا در وضعیت بسیار بد قرار داره. اگر ما شما سولانا رو ببینیم، سولانا یکی از ارزهای دیجیتال هست که من خوشش ندارم، هیچ وقت هم طرفداری از این نکردیم. $135 آمریکایی است. روزانه اگر ببینین کرش بسیار خطرناک هم برای خود داشته و من پیشنهاد نمیکنم که داخل ارزها شوین. اول قیمت هفته‌وارش ببینین، سقوطی که سولانا از سال 2021 داشت تقریبا 93-94% سقوط داشت و رشدش هم چشمگیری بود، داد چشم پوشی آدم نکن 2000% تقریبا رشد کرد از اون قیمت. البته من می‌خواستم $5 بخرم ولی $5 نشد، قیمت $6 شد. سولانا فعلا 54% در نقص سر، کسی که قیمت‌های 294-290 خریده بودن، چون بازار وقتی تیش میزنه قیمت پس دوباره پایین میاد مثل بیت کوین. ولی بیت کوین اصلا فرق میکنه قضیهش با این. سولانا را بایننس دام کرده رئیسته، با اینکه براتون نشان بدم. اینجا میتونید ببینید که بایننس از 20 چند میلیون دانه کوینی که داشت کلش آمده پایین به این معناست که فروخته شه و روز به روز هم فروخته رئیس شه. و اینجا هم اگر ببینین میبینیم بایننس از هات والت خود در ونتر میود تقریبا 1 میلیون 2 میلیون 3 میلیون سولانا را سودا کرده رئیسته و سودا کرده بود از سابق و چندین روز میشه که کارا میکنه. اولین چند گپ از پشت از قضیه، یک FTX اگر یادتون باشه FTX کی نابود ساخت؟ بایننس نابود ساخته شه و سال 2022 بود که یک بار من حرف زده بودم که اتریوم قوی است ولی بایننس طرفدار اتریوم نیست، به خاطر که BNB داره و BNB ارز خود بایننس است و بایننس زیادتر ترجیح میده که BNB رو رشد بده تا اینکه اتریوم رو رشد بده و یکی از هولدرهای بزرگ اتریوم BNB است یا خود بایننس است، میتونه که دامپش بکنه ولی به این معنی که صفرش میکنه. هر قدر اتفاقش زیادتر شوه به اون اندازه قدرت بایننس کاسته میشه و نمیتونه چیز کار بکنه. باید در کوتاه مدت میتونه که بفروشه و قیمت‌های پایینتر برای باز بخره تا اینکه قسمت از قدرت در پیشش باشه. و همچنین اگر شما بایننس ببینین همیشه وقت رقابای خود از بین برده، مثل که FTX رقیبش بود و از بین رفت. البته کار خوبم نمیکرد، کارش اشتباه بود که از پول مردم سوء استفاده میکردن. و یک دو اتریوم رقیبش BNB است که BNB از وقت خوبتر کار میکنه، سریعتر کار میکنه و کارهای از اون انجام میده. از این خاطر BNB زیادتر میتونه که رشد بکنه تا اینکه اتریوم رشد بکنه. البته از نظر بایننس است و سولانا هم یکی از رقیبایش بود و سولانا زمانی رشد کرد زمانی که میم کوین های زیاد داخل مارکت آمد. وقتی میم کوین های زیاد آمد بدون شک سولانا رشد میکنه، مثل ترامپ مثل دیگه میم کوین های که آمد. و این میم کوین ها بسیار بازار آلت کوین سیزن بسیار زیاد هم خراب ساختن، یعنی بدنام ساختن، همگی پول از دست دادن و کسی وارد نشد و این مشکلات هست
که وجود داره. اینجا اگر ببینین امروز تاریخ 27 فوریه 2025 است، بی ان بی در پنجمین بازار سولانا پایین رفت و همچنان شاید بتونه بی ان بی بانقدر رشد بده، بی ان بی خطایی که بتونه قیمت دوم یا سوم حداقل یا حالا چهارم شه بعد از اکس آر پی شه. اکس آر پی پس به 2.15 رسید. اگر ویدیو اکس آر پی دیده باشین من برای شما اونجا گفته بودم که اکس آر پی وقت خوب خرید نیست و وقتی که من براتون گفته بودم بله نام خدا قدر استادا زیاد داریم قدر زیاد گفتن که نه نمیشه فلان بسم الله ما که میبینیمش. و مارکت کپ فعلا اکس آر پی است 125 میلیارد و از بی ان بی 85 میلیارد است که میتونه در آینده اگر خوبتر کارا بکنن و زیادتر پروژه جدید لانچ شوه میتونه که قیمت بره رو بالا و این زیادتر شوه. و چرا پروژه لانچ میشه و چرا قیمت زیر میتونه بالا بره؟ یک لانچ پولای جدید بایننس است. لانچ پد یا لانچ پول بایننس فعلا ارز شیل است. مثلا براتون نشون میدم رد بود مثلا ارز مای شیل یا ارز شیل امروز لیست شد. چه قسمی لیست شد و چرا مثلا بایننس با این پروژه رشد نکنه؟ یک وقتی شما بی ان بی داشته باشین و او استیک بکنین داخل بایننس شما اتوماتیک آیدراپ دریافت میکنین. اگر پروژه که میای بالای بایننس میخواد لیست شوه باید لانچ پول داشته باشه و لانچ پول 5% 6% 10% از کل پروژه توکنایش پیش بایننس میره و بایننس با کسایی که هولد میکنه بی ان بی روان میکنه. و وقتی مردم عام وقتی میبینه که این کار انجام میشه عاجل میرن بی ان بی میخرن و نگاهش میکنن یا استیکش میکنن تا اینکه آیدراپ جدید بگیرن و این باعث میشه که بی ان بی زیاد رشد بکنه، ولیم بالا داشته باشه و رشد زیادتر بکنه تا نسبت به اینکه بالای اتریوم کار بکنن یا نسبت به اینکه بالای بیت کوین کار بکنن ولی بالای بی ان بی انجامش میدن چون کوین خودشان هست و از خاطر رشد میکنه. مثلا یکی از پروژه خوبم هست توکن نامش شیل است و تقریبا 1 میلیارد دلار تقریبا 100% 1 میلیون دلار مکس توکن سپلایش هم 1 میلیارد است. هولدر آیدراپ ریواردز 25 میلیون دلار داخل است. ببینید 2.5% توکن سپلای برای آیدراپ ها برای مردم روان کردن به خاطر کسایی که تنها بی ان بی استیک کردن اونجا. اگه خواسته باشین میتونم براتون جور بکنم چه قسم شما میتونین استیک بکنین بهتر اتوماتیک هم بگیرین ولی هر وقتی که پروژه میاد اتوماتیک شما میتونین کار انجام بدین مشکل نداره. مایشیل حالا ببین داخل وبسایتش داریم که چه قسم پروژه است. برای شما میگه که ای آی در بخش ای آی کار میکنه شما میتونین ای آی خودتون رو بسازین و کارهایی که میخواین و اپلیکیشنایی که براش لانچ میکنین و میخواین بسازین کارهایی که میخواین بکنین بالای چت جی پی تی بالای هر کوین دیگه مثل بالای فانتوم برین کارا بکنین و در بستر بلاک چین میای این کار انجام میده یعنی یک کار بزرگ انجام میده. از این خاطر پروژه خوبه است. من نمیگم که پروژه بد است. وقتی شما این کارا میکنین شما اکانت وریفیکیشن یا کی وای سی نیاز دارین. کی وای سی را افغانا میتونن با پاسپورت خود با تذکره خودی کار انجام بدن. یک خوبیش. دوم شما اگه بی ام بی داشته باشین آیدراپ جدید به دست میارین. سوم شما اگه بی ام بی داشته باشین در لانچ پولا میتونین که اشتراک بکنین. سوم شد نه. چهارم شما هر خرید فروش که داخل بایننس میکنین کمیشنش را تبدیل میکنه به بی ان بی و بعد تبدیل میکنه پس به یو اس دی یعنی خرید فروش های شما تمامش داخل بی ان بی میشه یعنی هر قدر حجم بایننس بلند میره به ما اندازه با فایده بی ان بی است. سه شد و 4 شد و پنجم بایننس هر کاری که میکنه قسم کانکت ساخته با بی ان بی که شما هر کاری انجام بدین باید بی ان بی مصرف شه یا بی ان بی حجم بخوره. مثلا شما 10 دانه کوین داشتین 10 دانه کوین خود سودا کردین و فعلا یک مقدار کمی از کوین ها پیش شما باقی مونده. شما چی میکنین؟ میخواین مکمل کانورت بکنین. کانورت یعنی کلش تبدیل بکنین به یک کوین و کانورت تنها داخل بی ان بی میشه. شما میرین دیگه ارزها رو سودا میکنین بی ان بی رو میرین میخرین یا بیت کوین است یا اتریوم است یا هر چی هست. یعنی به هر نوع شما فقط بی ان بی میخرین و خرید و فروش وقت انجام بدین یک حجم بالا میره. دو وقت حجم بالا رفت کمیشن زیاد میگیره صرافی‌ها خصوصا بایننس و کمیشن زیاد که بایننس بگیره به این مناسبت که بایننس قوی تر میشه و وقت بایننس قوی تر شه به این مناسبت که بی ان بی قوی تر میشه و از این خاطر هر کاری که بکنی بی ان بی قوی شده میره. و رقیباش هم اتریوم است و سولانا که سولانا را دلش بد کرده فعلا. فقط با یک کندل یک ماه شما اگه ببینین میتونین بفهمین که یک کندل انگولف است و قیمت میتونه که پایین تر دیگام ببره. نمیگم که 100% پایین میبره ولی میتونه قیمت خیلی زیاد هم پایین ببره قیمت سولانا رو به خاطر که مردم میترسونن و مردم این کار انجام میده. و اگه بریم داخل این ارز اگه بریم ببینیم 69% در 7 روز نشته کرده که رشد داشته این ارز. اگه بخش ترید بریم اون بخش بیروچین یاره که در مورد این ویدیو ساخته بودم براتون ببینید رشد خوب داره رشد بد نداشته بیروچین. اینجا مثلا ارز شیل یو اس دی تی که 66% رشد داشته. ببینید اگه شما با یک استراتژی ساده که اگر اینجا بیاین انجام بدین میتونین کسی خوب فایده بگیرین. یک از ترند لایناتون میتونین استفاده بکنین به شکل بسیار آسان میتونین که از اینجا برین فایده بگیرین. دوم شناختن کندل است که شما کندل رو بفهمید مثلا اینجا که کندل روندش سعودی است به خاطر پین بار از دوم تاییدی میتونین اینجا وارد شوین سابلاستون اینجا باشه که من میتونه که بر دو براتون اینجا فایده بده. یک دوم مثلا همین کانالایی که بسیار ساده برای شما ما آموزش دادیم میتونین کزی بگیرین. کانال وقتی در کف میه برای شما تاییدی میته مثلا تا این فریم کوچکتر اگر بیم حتما اینجا تاییدی رو میتونین ببینید تا این فریم کوچکتر مثلا تا این فریم 5 دقیقه‌ای بیم
ببین اینجا ما تاییدی میتونیم ببینیم که یک پین بار تاییدی و قیمت پس بالا برده. از اینجا تا اینجا مثلا چند درصد رشد کرده. حالا از اینجا بگیم مثلا خرید تا اینجا 14% رشد، میتونین 14-15% رشد بگیرین، یا مثلا منتظر ازی باشین که روند پس دوباره نزولی تر شوه و قیمت از این مثلا از اینجا هست رو به پایین اگر شکستانده میشه به این قیمت پایین میره و بالا. این بسیار سطحی است. من نمیگم که از این استفاده کنین به خاطر درآمدزایی، ولی یک استراتژی که خیلی ضعیف است میتونین داشته باشین. این بهتر از چیزی است که شما هیچ استراتژی ندارین. یکی از بهترین استراتژی‌های قدیمی کلاسیک است. اگر شما هیچ استراتژی ندارین بهتر است که از این استراتژی استفاده بکنین. این از این میتونین فایده بگیرین. خرید فروشش چقدر است؟ 178 میلیون مارکت کپش است فعلا، 660 میلیون هم مارکت کپ مکملش، 245 داخل صرافی بایننس است. ولیومش هم 667.97 میلیون دلار بوده و رنکینگش هم 249 براتون گفتم 1 میلیارد دلار داره و 1 میلیارد دلار سپلایش است و استوریکال و قیمت مکملش 0.69 بوده و کمترینش هم 0.21 بوده که لانچ شده. حالا من نمیگم که بیارزه برین بخرین یا بفروشین یا این کنین یا آن کنین، وایت پیپرش باید بخونین، سایتش که بهتون نشون دادم برین بخونین. خوبش بود میتونین این کار انجام بدین، نبود هیچ. و اینکه وقتی شما یه ارزها رو وقتی میین مثلا میخرین میفروشین، شما بی ان بی باید پیمنت بکنین و بی ان بی وقتی شما پیمنت میکنین به این مناسبه که شما کمک میکنین که بی ان بی دیگه هم رشد بکنه و به نفع بی ان بی است. و عشق بی ان بی رشد بکنه بایننس رشد میکنه، و عشق بایننس رشد میکنه بی ان بی رشد میکنه. و همون خاطر است که قیمت آوردن پایین و بیت کوین دام شد. و این سولونا که وضعیتش خیلی هم زود خراب است، قیمتای میتونه 100 دلار خوب باشه برای کوتاه مدت بخریمش، ولی به نظر من مثلا اگر بایننس به کار خود ادامه بده قیمت از دیگه هم پایین میره و قیمتای میتونیم اکسپکت کنیم 49-50 دلار پایین تر از این ببینیم یک دونه. حالا بنده درباره بیت کوین صحبت بکنیم که بیت کوین کدام قیمتا میتونه که باز دوباره قیمت بالا بره. اولین جایی که قیمتی که من میخرم بین 78000 اینجا تا اینجا است، 3% تقریبا فرقش است. 3% چیزی زیاد نیست. بین 77000 و 80000 من اینجا خرید و فروش خودش شروع میکنم و خریدای خود زیادتر خود میکنم. من در استوری اینستاگرام خود مانده بودم قیمت بیت کوین که 100000 بود تقریبا اینجا بود که من تقریبا چند دونه بیت کوین خواست سودا کنم به خاطر که نیاز به پول داشتم، نه به خاطر اینکه بیت کوین پایین میره و میفهمیدم که بیت کوین پایین میره، نه، ولی که من نیاز به پول داشتم و خاطر سودا کردم میشه. و اینجا پس دوباره پول نقدی که دارم میارم وارد میکنم داخل بیت کوین و شروع میکنم به خرید بیت کوین و قیمتایی که اینجا مثلا گذاشته بودن که قیمت میتونه بالا بره تمامش نزولی شد به خاطر که کاکا ترامپ ما تعریف‌ها را آورد و تعرفه‌ها را بالای 2 کشور آورد و این به نفع کریپتو نبود و قیمت پایین آورد. و اینجا میتونم که منتظر باشم که قیمت پس دوباره بالا بره به خاطر که اینجا ما گپ معاملاتی دیگه داریم. اما قسم که این گپ پر میشه بیره به یاد داشته و این گپ همچنان پر میشه و این کدام قیمت میتونه بوده قیمت بین 92000 میباشه در روزهای آینده. از اینجا اگر یک کرکشن داشته باشیم قیمت به اینجا یک بازی خود انجام بده، مثلا به اینجا به 2-3 پس دوباره به قیمت 93000 خود برسونه و از اینجا برای ما تثبیت بده که قیمت میخواد بالا بره یا هم قیمت میخواد پایین بره که ما داخل یوتیوب براتون حتما میمونم. استراتژی ساده چی است؟ و که شما بین بیت کوین بخرین یا ایتریوم بخرین. همیشه وقت اگر نمیاد هستین همیشه وقت بیت کوین، بعدش اگر ریسکی کار میکنین ایتریوم برین بخرین. حالا اگر فرض کنید مثلا من 1 میلیون دلار داشته باشم، حالا 1 میلیون زیاد مثلا 1000 دلار داشته باشم، 1000 دلار خودم من یک دفعه به قیمت 78000 نمیخرم اصلا. منتظر میباشم قیمت مثلا اینجا قیمت نزدیک آمد 100 دلار میخرم، 2 روز 3 روز بعدش اینجا 100 دلار میخرم، 3 روز 4 روز 5 روز بعد اینجا 100 دلار میخرم، یک هفته بود اینجا میخرم، 2 هفته بود اینجا میخرم، 3 هفته بود اینجا میخرم، 4 هفته بود حتی قیمت اگر پایینم بیاد چون اینجا ما خریدیم و اینجا ما در فایده هستم. یعنی اوریج میگن دلار کاست اوریج یا DCA میگن استراتژی، یعنی که پولت یک دفعه احمق نشوی که پولت داخل ببری. البته که احمق کلمه خوب نیست ولی بعضی اوقات میگمشه، ولی شما نیستین احمق، میفهم به خاطر که شما کسایی هستین که زحمت میکشین و ویدیو رو دیدار هستین به خاطر آینده خوب بتونین سرمایه گذاری خوب بکنین و پول خود یک دفعه تمام پول خود یعنی پول تمام زندگی خود داخل بیت کوین برین با امیدی که قیمت بالا میره این کار انجام نمیشه. پول رو داخل کریپتو برین، پولی که شما نیاز ندارین به اون، پولی که شما اگر صفر شوه شما زندگیتون این طرف نمیشه. مثلا روز 10 دلار، روز 20 دلار مثلا، یا مای 30-40 دلار یا مای 50 دلار سرمایه گذاری بکنین. زیاد سرمایه گذاری نکنین اگر دل گردش ندارین، مثل ما ریسک پذیری بسیار بزرگ اگر نیستین. یعنی که اگر شما چقدر پول داشته باشین مهم نیست، ولی تقسیمش بکنین، 10-15 تقسیم بکنین و هر ماه هر هفته یک خرید بکنین. این بهتر از او است که یک دفعه پولتون وارد بکنین و هیچ کس در دنیا نمیفهمه قیمت بیت کوین از اینجا دقیقاً رشد میکنه و بالا و دقیقاً رشد میکنه پایین یا شکست میخوره یا
سنگین شکست میخوره یا سنگین رشد میکنه، هیچ کس نمیفهمه. باور داشته باشین و فقط خبرهای خوب و بد میتونه که قیمت بالا و پایین بره فعلا از طرف امریکا. و همیشه وقت گفتم براتون قیمت وقتی پایین میره همگی در ترس است و قیمت وقتی بالا میره همگی در خوشی هستن. یعنی قیمت وقتی کم بالا میره همگی در خوشی است. ببین اینجا ترس و طمع است. اینجا ترسیدن مردم. قیمت بیت کوین وقت $25,000 آمریکایی بود، ترسیده بودن مردم، وقت فروخته بوده و قیمت رفت دوباره به 40,000، دوباره رفت مثلا به 72,000 رفت. اینجا طمع بوده، اینجا ترس بوده. ترس اینجا طمع بوده. هر زمانی که ما ترسیدیم قیمت بالا رفت و اینجا اکستریم ترس بوده. یعنی بدترین ترس را که فعلا در یک سال آخر ما دیدیم این روزا بوده. یعنی که بفهمید اگر یک زمانی که قیمت پایین بود همگی ترسیده بود قیمت بالا رفت، اینجا اگر ترسیده بودن قیمت بالا رفت. اینجا مردم میترسن بفهمید بعدش بازم قیمت بالا میره. ما اون مردمی که اینجا سرمایه گذاری نکردن در اینجا میرن میخرن. با خدا قسم است که ما هم دوستایم هست هم آشنایم و هم در سوشال میدیا است میبینیم که مردم اینجا در ترس نمیخرن، مردم اینجا نمیخرن. همیشه وقت منتظر هستن که بازار اکستریم گریدی شه و کلی تمام بکنه و اینجا برن بخرن. از این خاطر 95% بازنده است. من اینجا شروع میکنم بخرید و اینجا میفروشم. اگر دوست داشتین از این قسم ویدیوها زیادتر ببینین حتما ویدیو رو لایک بکنین و ما رو سابسکرایب داشته باشین. و استراتژی من مثلا برای شما بگم که شما که نو هستین از استراتژی مختلف دارم، ولی مثلا شما از DCA استفاده کنید، یعنی دلار کاست افریج پولتون تقسیم بکنید و هر ماه هر هفته وارد بکنید یا هر ماه وارد بکنید. و این کارا کجا انجام داده میتونید؟ داخل صرافی بایننس. لینک صرافی بایننس در پایین است. برین و تخفیف 30% است، یعنی که شما کمتر از دیگرها فیس میتونید 30% و برین ثبت نام بکنید و اعراض هویت بکنید و انجام بدین تریدینگ اگر دوست داشته باشین که کار انجام بدین. در غیر صورت داخلی کار نشین اگر شما معلومات کافی ندارین. اگر میخواین که از صفر شروع بکنید با دیدن یک ویدیو تریدینگ، ویدیوی بالا رو ببینید. اگر شما نمیفهمید در صرافی ها یا پلیلیست صرافی ها رو ببینید و تمام چیزایی که برای شما گفته شده داخل این ویدیو میتونه که شما را کمک کنه. ویدیویی که از 0 تا 100 در ظرف یک ساعت برای شما آموزش داده شده. شاد و خرم سرال باشین. الله حافظ نگهدار همه شما.